درود خدمت همه شما عزیزان دل. میخواستم تو این ویدیو کیبورد ردراگون لندشیکر K714 رو نشونتون بدم. اگر داری این ویدیو رو میبینی تو احتمال زیاد کاربر معمولی نیستی، یه گیمری که مثلا شنیده سویچ رد، سویچ قرمز، شما اون شخص نیستی که بیای مثلا سر اینکه دو نفر گفتن قرمز خوبه بیای بخری. کلی ویدیو دیدی، کلی نقد خوندی، احتمالاً با هوش مصنوعی خیلی بررفتی تا همچین مدلی برخوردی. چون این مدل خاصه، هر کسی نمیتونه حتی اسمشو بشنوه. دروغ چرا؟ کسایی میان دنبال این مدل که گیمر واقعی ان، ثانیه ها که چه ارسنم صدام ثانیه براشون مهمه. چراشو بعدا بهتون میگم. این جعبه خود کیبورد. مثلا من عذرخواهی میکنم بابت امکانات و که ویدیو خیلی منسجمی نیست، چون که یوتیوبر نیستم، صرفا به طرز عجیبی دیدم برای این کیبورد هیچ گونه ویدیویی نه توی زبان انگلیسی نه زبان فارسی هم که قطعا نه وجود نداره. فقط این نیست، من خود اینستاگرام ردراگونم چک کردم، کلا یه دونه پست در مورد این کیبورد گذاشته در از این کیبورد بخرش. دلیلش هم احتمال زیاد حدس میزنم که خیلی نمیخواسته کیبوردهای مغناطیسی، چون تازه اومده تو این کار، اونا رو به فروش برسونه. صرفا یه تعداد معدودی رو میخواسته به فروش برسونه که مثلا بازار رو به دست بیاره، اندازش و گزارش رو مثلا عیب و ایرادی داشته باشه، مثلا اینا رو ببینه. به خاطر همین با این قیمتی که داده صرفا میخواسته به جوری رد کنه، میدونید، برسونه دست مشتری. چون وگرنه با همچین مشخصاتی یک کیبورد به این خفنی، الان من خودم 24 تیره که دارم میخرمش در سال 1403 با قیمت 4.5، احتمال زیاد شما مثلا باید بخریدش دیگه حداقل 7-8 تومن شروع میشه. هر کیبوردهای مغناطیسی رو مثلا شما نگاه کنید کم پیش میاد تو این بازه قیمت شما چیزی ببینید. تقریبا جز ردراگون من چیزی ندیدم و برای همچین تکنولوژی شما باید بری سراغ کیبوردهای 20 میلیونی که الان ردراگون تونسته به این ویژگی انحصاری کیبوردهای مغناطیسی که مثلا دست 3-4 تا شرکت بوده دست پیدا کنه و داره میاره وارد بازار میان رده میکنه. این خیلی خبر خوبیه و از اون خوبتر این که شما فعلا میتونید با قیمت خیلی خوب اینو تهیه کنید. بریم سراغ جعبه گشایی. اول میخوام جعبه گشایی رو انجام بدم. من یه پاز میگیرم اینجا. خب بریم سراغ جعبه گشایی این کیبورد. از پشتش قشنگ نگاه کنید. یه دونه برچسب گارانتی داره اینجا برای شرکت تخت جمشیدی که من بازش میکنم براتون. اینم از جعبه گشایی. اونجا که میبینید بسته‌بندی خیلی تمیزی داره. خود کیبورد حقیقت حالا کیبورد مکانیکال نداشتم، من اولین بار میام سراغش. از تو گیمنت و اینا چند بار تجربهش کردم، به خاطر همین یه مقایسه هم کیبورد قبلی میخوام بکنم براتون که اگه نداشتین شما بدونید چیه. یک پوستر اصلا داره یه سرنوشته داره معرفی میکنه کیبورد. خود کیبورد واقعا خفن و زیبای، حس خوبی داره گرفتنش و هر چی ساخته. پشتش خب
من کیبورد رو میزنم گوشه، بریم سراغ چیزایی که داخلش هست. البته برچسب ماننده که اینجا گذاشته، خیلی ببینیدش. راهنماش و نوشته‌های کیبورد که حالا مثلا خواستیم موضوع بحثش کنید گم نشید، بدونید کدوم نوشته رو کجا بذارید. یه سری نوشته رو برداره، خیلی نمیدونم حالا چیه، راهنما طوره دیگه. یه دونه از اینا داره که کیبوردها رو در بیارید، من منظورم کی کپاشو در بیارید. یه سیم تایپ سیشه که به دو صورت، هم اینوری هم مثلا اینوری بزنیدش به کیبورد و تایپ سی خیلی لازمه دیگه. کیبورد مکانیکال دارن سریع‌تره و به درد گیمرها میخوره، به درد کیبورد با مصرف گیمینگ میخوره. و چیز خیلی جالبه که ریدراگون میذاره برای آدم، این کیکپ ها هستن که مثلا یه وقت سویچتون مشکلی داشت اینا رو راحت عوضشون کنید، براتون میذاره یدکی. و من بعید میدونم که حداقل تا چند سال خیلی لازمتون باشه. هر حال پیشم اومد 4 تا دارید. و اینکه خب میدونید رنگش فکر کنم صورتی، من تا رو ندیدم سویچ صورتی چی باشه، ولی قاعدتا مغناطیسی باشه. اینا رد سویچ شخ نمیزنه تو این چیزی، چون این ساعتش باز بالاتر از رد سویچ. و اینم بستش دیگه چیز خاصی نداره. میبندش رو من دوباره ویدیو رو پاز بگیرم، بریم سراغ تستش و بازی صحبت‌های راجع به قابلیتاش بکنیم، محمدها خودش بررسیش بکنیم با کیبورد قدیمی و ببینیم چی داریم. خب دوستان، من وصل کردم این کیبورد رو و همونجا که می‌بینید این ظاهر کلی قضیه است. کیبورد خیلی زیبا نسبت به کیبورد قبلی خودم، اندازه رو میتونید نگاه کنید. این 4/5 شاید کمتر حتی وسعتشه و خیلی به خصوص برای کسی که مثلا شوتر آنلاین انجام میده خیلی اندازه مناسبیه. مثلا CS2 بازی میکنید میخوای با آب شلیک کنید، دستتون میگیره از اینجا میکشیش، جا زیاد حالا به فضای بیشتری میده. و اون نامبر واقعا خیلی چیز به درد بخوری هم نبوده هیچ وقت برای من وقتی که این بالاش عدد هست و همه کلیدهای اصلی رو داره، یعنی هیچ چیزی کم و کاستی نیست توی این کیبورد و هسته کاری هستن. بریم سراغ این که RGB اش چطوره. این دوستان اینجا این گوشه FN رو که بگیرید با این کلیدهای کنار اینا، با اینا میتونید تنظیم بکنید RGB رو که مثلا چه نوع دوست دارید، مودهای مختلف. مثلا مدلی که من گذاشتم همین کلید که میزنی روشن میشه مال منطقه مود و نظرات آتش فشان دیدید کنید. من نمیدونم چرا اینجوری شد، ولی خلاصه RGB رو از طریق خود کیبورد سعی کنید خیلی دستکاریش نکنید، چون که حالتاشو کمتره، کم در سر داره. خودم هنوز دقیق نمیدونم چرا کامل اینجوری نشودش، تازه کیبورد اومدم واسکرم استفاده میکنم. منم یه مود دیگهش. آره خلاص، اما RGB یا تنظیمات دیگر رو سعی کنید از نرم افزار خود ریدراگون استفاده کنید برای تنظیمش. برای این کار ما کروم باز میکنیم، این متن رو سرچ میکنید ریدراگون K714 سافت‌ور. اگه هم نیاورد هیچ مشکلی نداره، روی همین گزینه میزنید دومی قبلا زدم، این صفحه باز میشه. خب اینجا می‌نویسیم K714، نگاه کنید کیبورد رو بردش لندشیکر K714. اینجا این سافت‌ور که بزنید نه نمیخواد، لازم نداره، این تو صفحه خودش K714. همین نگاه کنید چه کار کردم.
این بالا سرچ کردم که 714 و صفحه خریدش در واقع میاد و توی صفحه خرید مشخصات کلا عکسای کاتالوگیش اسکرول که بکنید تا آخر بیاید پایین، اینجا نوشته که سافر دانلود. گزینه دوم سافتور رو میزنید، دانلود میشه. حالا اگر اینم بگم که سایتش فیلتره و متاسفانه باید با استفاده از در نرم افزار دور زدن تحریم باز کنید، اینو با فیلتر چگم باز کنید مثلا. به هر حال اگر هم دیدید مشکلی هست و مثلا رو پی سی تون ندارید همچین نرم افزارهایی و نمیتونید وارد سایت بشید، از طریق موبایل دانلود کنید و انتقال بدید از طریق واتساپ ایتا یه چیزی برید رو پی سی تون، کابل یو اس بی، چیز خاصی هم نداره. حالا من نرم افزارش از قبل گرفتم، چند تا تنظیمات مهم داره، من میخوام بهتون بگم که انجامش بدید. این نرم افزار کلیه، این گوشه سمت چپ میبینید سومی لایت ستینگ، جایی که شما نور و غیره رو میتونید تنظیم کنید. مودهای مختلفی داره، استاتیک داره کنید کامل قرمز. حتی از اینجا این گوشه میبینید میتونید تنظیم بکنید میزان نورش، کنید نورش بیشتر شد. حالا من اگر نورش رو کمتر بکنم کاملا مشخصه قرمز کم رنگی و این هم تا آخر بریم که کلا خاموش میشه. برایتنس رو بیاریم پایین، ولی روشنایی همیشه رو آخر بذارید که خب شیک تره. و این هم مودهای مختلفه، خب نشونتون بدم. نمون میذاریم، این مدلش هست، یه مدل داره باد مثلا رنگ های مختلف عبور میکنه، نگاه کنید. یه مدل هم داره مثلا رادار، خب این رادار رو میزنید حالت اینجوری میچرخه، نکنید رنگ ها حالت دایره‌ای میچرخه وسط. این مدل از نظر خودم ازشون بهتر بوده، ولی خب چیزای باحالی هم داره. تو این کی داره، تو این کله مثلا یه دکمه خاموش میشه روشن میشه جا به جا. یه سری مدل داره آتش فشان، نکنید الان خاموشه کلا مثلا RGBش، ولی اگر بزنید یه منطقه رو روشن میکنه. دیگه کلا مودهای مختلف، حتی میتونید کاستومایز کنید. رو کاستومایز که بزنید مثلا این کلیدا رو انتخاب کنید، آره مثلا میزنید رنگ قرمز، همونجا که میبینید دقیقا همونه که انتخاب کردم قرمز، باقیش آبیه. حالا اینا مثلا چند تا اینجا این گوشه همشون رو میتونید انتخاب کنید، اینا همشون رو میتونید انتخاب کنید. مثلا بذاریم سبز، نگاه کنید دقیقا همه چند تا سبز شد. این از RGB هاش که خیلی ساده است. رادار کجا؟ من خودم رادار رو دوست دارم، رادار رو میذارم خیلی قشنگ‌تره. و اینم بگم که این بازم میگم RGBش فقط روی نوشته‌هاشه، فقط اینا مشخص میشه. این پایینش نگاه کنید روی خود سویچاش در واقع پخش میشه، ولی خب این چون فاصلش کمه از پایین مثلا این نمیشه که حالت نکنید پایینو اینجا مثلا پررنگ کنه، حالت یه رودخونه آبشاری چی بهش میگن نمیدونم. این کامل تره یا RGBش بیشتره از این نمونه، ولی این RGBش خیلی شیک تره، خوشگل تره. اصلا نگاه کنید نوشته‌هاش چقدر دقیق تر از اونه. مثلا این مدل گرینه که خودم داشتم فکر کنم که 881 نمیدونم دقیقا، ولی الان زیر 1 تومنه. راضی بودم ازش، نیمه مکانیکال بوده. این هم مودهای مختلفی داشته، همینجور میتونم کنید. آره ولی کلا به عنوان مثال میخواستم بهتون بگم این مثلا پایینش نکنید، این ورش برشش کمه، اینجا اصلا نداره، این ور داره. نمیدونم رو نوشته هاش حالا یه سری اینجاش اولش اینجوری بوده، یه سری مشکلاتی داشته توی ساخت که مشخص خیلی تمیز ساخته نشده. به هر حال این خیلی شیک‌تره، حتی اونم خیلی خوب بود، ولی تو بازی من تستی هم زمین تا آسمون تفاوت داشته. بعداً تستای بازیش هم نشونتون میدم.
اینجا تنظیماتش رو میتونید مشاهده کنید. دوستان یک تنظیم خیلی مهمی که بخوام بهتون بگم این گزینه است، جایی که در واقع کیبورد شما اون روی حرفه‌ایشو نشونتون میده، جایی که شما میتونید دقت کلیدها رو افزایش بدید. خودش به صورت پیش‌فرض همونجوری که میتونید نگاه کنید همشون روی 2 هستن، 2 میلی ثانیه تأخیر، خیلی کمه. خب اما وقتی کیبوردتون تا 1 میلی ثانیه تأخیر میتونه برای شما به اجرا در بیاره و 1 میلی ثانیه میخوام 1/10 میلی ثانیه، خب چه کاری؟ این رو انتخاب کنیم، رو 2 بذاریمش، کمش میکنیم، بهتره دیگه برای بازی. و برای انجام این کار کافیه که این گزینه رو میزنید. بخشید اول چند تا کلیک اینجا میزنید، خب بعد این تیک رو میزنید، ببینید اینا باز میشه تنظیماتش. الان همشون روی نیمه، من تغییرش بدم اون هم تغییر میکنه، ولی خب حرفه‌ایش میدونید چیه؟ اینه که تیک اینو بردارید، اول بیاید اینجا ASD A Shift Control، حالا شیفت اینا میذاریم، نمیدونم چرا ولی میذاریم. اینا هم که مثلا تو بازی مثل کانتر، حالا بستگی بازی خودتون داره، ولی بازی مثل کانتر یا اغلب بازی‌ها شما با این کلیدا کار دارید، مثلا اون 4 تا که باشه حرکت میکنید، این که مثلا سرعتتون کم میشه، یعنی با این میشینید کراچه و شما همینا رو بیاید تنظیم کنید. تنظیمش به چه صورته؟ این رو میایید روی 1/10 میلیمتر میلی ثانیه تنظیم میکنید. این رو هم بذارید روی 3/10. اگر دیدید خیلی اذیت میکنه میتونید 4 یا 5 بکنید، ولی خب حالا من 3/10 گذاشتم. پلیرهای حرفه‌ای حالا مثلا از سیمپل و اینا رو همین چیزی بازی میکنن، حتی این بعضیشون 4، من خودم 3 گذاشتم، یه چیز دلخواهیه. و به هر صورت شما اینو انتخاب میکنید اینا و کارتون تمام شد دیگه. حتی این روشن بذارید همیشه، حالا من زدم رفتش، دوباره با دیمالش کنم. خب یه کار دیگه هم که خیلی مهم انجام بدید اینجاست، Start Calibration و Polling Rate. این دوتا چرا اهمیت داره تا بهتون بگم. اینو تأخیرشه، هرچی این عددش بیشتر باشه یعنی اینکه کلیک که بزنید پاسخدهی سریعتری است و به خصوص برای ما که مثلا اینترنتمون ضعیف‌تری خیلی خوبه که تا آخر باشه، حتی رو فشار رو سی پی یو میاره. اگه دیدید خیلی اذیت میکنه رو 4 بذارش هم اوکیه. اصلا فقط مختص کلیدهای مغناطیسی 8000 تا و مثلا رد سویچ ها مثلا تا 1000 بیشتر نداره. نیمه مکانیکالی که الان مثلا من دارم که اصلا نیست، فکر کنم 100 هم نیست. آره خلاصه وقتی هست استفاده کنید، این سریع‌ترین حالت پاسخدهیه. و مورد بعدی که خیلی مهمه استارت کالیبریشنه. برای این چیکار باید کنید؟ ممکنه مثلا بزنید خطا بده، بذار راه درستش رو بهتون بگم. حتی اینجا خودش گفته دقیقاً چیکار کنید، میگه اول یه دونه کلید انتخاب کن که خب اینجا من مثلا W انتخاب میکنم، استارت کالیبریشن. حالا بهتون میگم برای چی. این برای اینه که اینجا هست ما عدد رو انتخاب کردیم، زمان ریسپانس تایمشون رو آوردیم پایین. وقتی کالیبریشن کنید این تضمین میکنه که همیشه تو این ریسپانس تایم اینا حرکت بکنه، ولی اگر این رو انجام ندید این ممکنه تغییر بکنه. پس حتما این خیلی حیاتی انجام دادنش. W که زدید استارت کالیبریشن رو میزنید، اینجا نوشته W. اول از همه راست ببخشید عذر میخوام، اینو باید بزنید، اینو میزنید استارت کالیبریشن رو میزنید. حالا روی کیبورد اینو که میزنید اینجا میگه ساکسسفول،
یعنی هم اینجا انتخابش باید بکنید، هم وقتی استارت رو زدید روی کیبورد همون کلید رو فشار بدید. بس 2 بار باید این انتخاب کنید، یکی روی نرم افزار، یکی به صورت فیزیکی روی کیبورد. و همین چند تای اصلی هم انجام بدید، اصلا هیچ کار خاصی نمیخواد، مثلا نمیخواد برید کل کلیدا رو انجام بدید، نیازی بهشون ندارید. همینا مهم هستند، ما انجامشون میدیم. فکر کنم انجام ندید. خب دوستان، من تنظیماتش رو انجام دادم خدمتتون دیگه. غیر از اینا حداقل من چیزی پیدا نکردم، حالا برام جالب نبوده. شاید چیزای خفن دیگه هم داشته باشه، قطعا داره. مثلا یه قابلیت خفنش می‌بینید چیه؟ اینه که مثلا میتونید تعیین کنید اگر سی رو اینقدر فشار بدید مثلا توی بازی اسموک بندازه، تا آخر فشارش بدید مولوتوف بندازه. این میشه 2 اکشن، 2 تا حرکت داخل یه دونه کلیک. اینا رو میتونید حالا از توی تنظیماتش انجام بدید که حتی من لازم ندونستم. خیلی کار رو تو بعضی بازی اصلا پشتیبانی نمیکنه، اجازه نمیده. حالا کاری که میخوام انجام بدم اینه که براتون یه مقایسه بین این 2 تا انجام بدم و ببینید که چقدر تغییر ایجاد میکنه توی بازی مثل کانتر. اینم کانتر بنده است، آوردیمش. ببین دوستان، این کیبورد قدیمی منه. که مثلا میایم این گوشه ول که میکنید، نکن من وقتی به این رسیدم ول کردم ولی خودش تا اینجا میادش. چرا؟ چون تأخیر زیاده، نیمه مکانیکاله. حتی اگر مکانیکال رد سویچ هم باشه باز دقیقا همونجا رو نمیسه، یکم کنارهاشون میزه، یکم سخت. من ایو فقط دارم میزنم، دیو نمیزنم. تازه دیم که بزنم با تأخیر قابل حسی مثلا اعمال میشه و حتما تا آخر باید من اینو فشار بدم، این بیلک تا اعمال بشه. و این خیلی تو بازی میتونه تاثیر بگذاره، قشنگ ایم شما رو خراب میکنه. یا مثلا میخواید پیک بدید از کنار دیوار رو هد طرفو بزنید، کارتون رو خراب میکنه. اما با این کیبورده نکنید، من ولش میکنم حالت عادی، میاد کنارش میسه. من یاد گرفتم خودش میاد تا کنار، خیلی نزدیک میشه به وادی طرف. و تازه من دیو نگرفتم، اینش جالبه. حالا مثلا دیو که بگیرم نکن روی بدنش ایستاد، این نکن روی بدنش میسته. حالا اینجا من اسپم که میکنم به خصوص خیلی نمایان میشه برای من اینجا دارم اسپمش میکنم ولی ایمم متمرکزه. من چون دستم موبایله خیلی توانشو ندارم همزمان تیرم انجام بدم، ولی باور بفرمایید تست کردم توی اسپمم که تک تیر میزنم هد طرفو میشه راحت زد، ولی با این نه، واقعا تیرم بالا پایین میشه. اینم از این حالت. بگم که این بهترین نوع سویچ بود که شما میتونستید خریداری کنید. در مجموع بخوام بگم که چه برتریایی این کیبورد بهتون میده، کیبورد زیبا، اول از همه اندازشه خیلی مناسب، بهتون فضای بیشتری رو میده. بازم نمونه‌های دیگه هستن مثل K617 فکر میکنم از این کوچیک‌تره، K721 هست از این بزرگتره. و اینا راستی صداش هم نشونتون بدم، صدای دلچسبی داره خدایی. این صدای قبلی یک سال و نیم داره باشه. اونم صداش خوب، حالا 20 صدا تره، ولی این صداش واقعا دلچسب تره. خب اینم دوم مزیتش بود. مزیت بعدیش RGB خیلی زیباشه
قابلیت کاستومایز خیلی بیشتری داره و یک خوبی که داره اگر کیبورد یا سیستم مثلا خاموش کنی، کیبورد یا مثلا سیمش در بیاری، این حالت رنگی که انتخاب کردی و تنظیماتی که گذاشتی میمونه، چه به صورت آفلاین یعنی که مثلا درش بیاری ببرش توی سیستم دیگه بذاری میمونه، چه به صورت اینکه همیشه این وصل باشه. این یه مورد. اینم یه مزیت دیگه است. اون مثلا اگه من مودش رو تغییر میدادم، سیستم خاموش روشن میکردم، دوباره باید از نو مثلا سدینگش رو میچیدم. اپ خاصی هم خب نداشت. و مزیت بعدیش مغناطیسی بودنشه. اصلا هیچ وقت مقایسه نکنید اونو با رد سویچ ها، خیلی سریعتره، خیلی حرفه‌ای تره. و از رقیبای این کیبورد من بخوام بهتون بگم، اگر برای تایپ بیشتر میخواید یا یک کاربری کلی خیلی هدفتون ترای هارد توی گیما نیست، کیبورد سایروس پرو رو بهتون پیشنهاد میکنم. اون فکر میکنم K83 باشه عددش. خب یه خوبی که داره نوع کیکبشونه که فکر میکنم گاسکیت باشه، گاسکیت هم چیزی. به هر حال صدای خیلی دلنشین تری داره نسبت به این باز. انگار مثلا یه سنگ پاستیلیتور رو داریم میزنه، انگار مثلا مهره یا یه رو انگشتر مهره است، حالت اونطوری داره. خلاصه خیلی جذابه. اگر برای تایپ اینو میخواید، باز از این صداش بهتره به نظرم. اما خب دقت اینو نداره. رد سویچ هیچ کدومشون مغناطیسی نیستن کیبوردهای اون شکلی. اینم مزیت بعدیشه. کلاً کیفیت ساختش، زیباییش، همه چیش تکمیله. حتما پیشنهاد میکنم. باور بفرمایید تا 10 میلیون تومان بالاترش هم همچین چیزی گیرتون نمیاد. و بازم عذرخواهی میکنم بابت اینکه ویدیو طولانی شده، بد شده، یعنی خیلی خوب فیلم برداری نکردم، چون هدفم این نبود که تو یوتیوب بخوام فعالیتی بکنم. فقط صرفا حیفم اومد که همچین کیبوردی ویدیو در موردش نیست توی زبانی و اصلا به طرز عجیبی. رد دراگون انگار فقط میخواد چند تاشو بفروشه، یه آماری در بیاره ببینه چجوری این مغناطیسی‌ها. بیشتر حالت تست داره، انگار تازه وارد این بازار شده. بعد مدل جدیدش هست که تحت عنوان مغناطیسی داره فروش میره و خب دنبال تست کردنش. مثلا برعکس اینکه لاجیتک و ریزر و اینا چندین سال دارن مغناطیسی رو میفروشن، همشون هم بالای 15-20 تومنن. برندهای معروف تر مثل سری اس اینا هم هستن در کنارشون. خلاصه اگر کلید مغناطیسی میخواید، این بهترین پیشنهاد ممکنه تو این بازه قیمتی. و اگر هم برای گیم میخواید کیبورد مکانیکال بگیرید، سراغ مغناطیسی برید. این مدل نسبت به K721 هیچ تفاوتی نداره، صرفا اندازه‌شون یکم بزرگتره. حالا من چون رنگ مشکی داشتین، من اینو انتخاب کردم. بازم رنگ بندی قشنگتری هم داره نسبت به اون. و همچنین نسبت به مثلا مدل مثل سایروس پرو یا مدل‌های دیگه هم مثل سایروس پرو هستن، خب این سریع‌تره، برای گیم مناسب‌تره و واقعا تغییرش احساس میشه، به شدت احساس میشه، به خصوص تو گیمی مثل CS2. یعنی من درصد هدشاتم توی دس مچ هم حتی با این مثلا 30-40% باشه، با این بالای 60% رفته بود و تأخیر کمتر. همه چی تاثیر داره. صد پیشنهاد میکنم. بازم اگر سوالی بوده برای من کامنت بذارید ببینم، جوابتون رو میدم. و بازم عذرخواهی میکنم بابت کیفیت بعد ویدیو. واقعا هیچ امکاناتی نداشتم ویدیو رو بگیرم و صرفا گفتم که بودن این همچین ویدیویی بهتر از نبودنشه. اینم پشتشه، این دوتا جک هم داره، من نشون نداده بودم. و چون وزن کیبورد سنگینه یه مقدار لق نمیشه، لق تکون نمیخوره موقع استفاده. این مثلا اینم سنگینه، ولی خب چون دراز خیلی لق میخورد، خیلی رو مخم بود. و دوستان اینم از ویدیو همینجا تمام میشه. خدا نگهدارتون.